سلام و درود خدمت دوستان گرامی و همراهان عزیز. امیدوارم تا الان از ویدیویی که گذاشتم خوشتون اومده باشه. امروز اومدیم با یک ویدیوی جدید در مورد ریاکت به چند تا جستجوگر ایرانی و خارجی و چند تا اتفاق ماورایی که بسیار جالبن. امیدوارم خوشتون بیاد. منتظرتون نمیذارم. بزن بریم ببینیم. خب دوستان، اولین ویدیو در مورد یک روستای جن‌زده در افغانستانه که یک جنگیر افغانستانی داره میاد اون روستا رو پاکسازی کنه. یه دونه از اون ویدیوها رو با هم دیگه ببینیم. چرا آزار میدی؟ ها؟ چرا آزار میدی؟ این بچه را آزاد. کدام بچه است؟ این بچه را آزاد میکنیم دیگه قریه را در نمیتیم؟ ها؟ در نمیتیم دیگه؟ نام چی است؟ نام چی است؟ ها؟ نام چی است؟ نام تا بگن زوراوا. تمام لشکرهای تو دیگه کنترل میکنی؟ ها؟ دیگه آزار نمیتی؟ خریجت در نمیتی؟ خانه هیچ کس عهد است. توبه کردی به نام الله مسلمان شدی؟ ها؟ کلمه رو بخوان لا اله الا الله الا الله محمد رسول الله. مسلمان شدی؟ ها؟ دیگه آزار نمیتی؟ هیچ خانه رو در نمیتی؟ ذره هم عهد است. ما بچه رو میلا میکنیم عهدی تا استاد شدی دیگه کار اگر استاد نشی صبح باز کار خراب میکنی دیگه ظلم نمیکنی در نمیتی. راست است عهد است. چند نفر است؟ از تای دل چند لشکر داری زورا؟ چند؟ 70,000 700,000 میلیون. خب دیگه تمام لشکرهای کنترل میکنی. ما هم چرا کار نداریم باز راحت قریه بگرد مردم کار نگیر. صحیح کار گیری تو باز تو دیگه گله نکن. کار نمیگیری دیگه. توبه کردی هیچ خانه را آزار نمیتی. خانه مولا رو تو لشکر روان کرده بودی؟ ها؟ تمام خانه ها رو تو لشکر روان کردی؟ دیگه روان نمیکنی. علت روان چی است؟ چرا روان کردی؟ خب مرده بودن او را بالقصد که نکشته خطا شد دیگه. خطا را هم تو باز ظلم میکنی. ظلم که حرام است دیگه ظلم نمیکنی. توبه کردی؟ از کدام جایش در آمدگی است بچه ها؟ ها؟ از کدام جایش در آمدگی داخل شد؟ ها؟ خب دوستان، میریم برای ویدیو بعدی. ویدیو بعدی در مورد یک تصاویر ضبط شده توی آمریکاست که یک نفر میاد با اسلحه به اصطلاح دزدی کنه. یک نفر از قدرت ماورایش استفاده میکنه، این از مغازه پرت میده بیرون. من دیگه روی ویدیو صحبت نمی کنم، قبلش صحبت میکنم، بعدا ویدیو رو با هم دیگه ببینیم. خب دوستان، ویدیوی بعدی هم یک ماجراجویی که دعوت میشه به خونه برای اینکه ببینه تو اون خونه چه اتفاقاتی میفته. یعنی در واقع یه خونه مسکونیه که به اصطلاح صاحب خونه از ایشون خواسته بیاد داخل خونه ببینه چه اتفاقاتی میفته. بریم ببینیم. این هم ایرانی نیست، حالا نمیدونم مال کدوم کشوره. صاحب خونه رفته بیرون، این یک شب کامل تو اون خونه میمونه. دوربین دید در شب داره. اینجا تاریکه ولی دوربین دید در شبش الان داره کامل میگیره.
پاشو بلند کرد. یعنی اینقدر خوابش عمیق بود تا اون لحظه متوجه نشد. اون که چشمک میزنه ته آشپزخونه آلارم حریقه چیه؟ عروسکه. Здесь просто, друзья, здесь просто невозможно находиться. Я уже уснул, и тут такое. فکر کنم روسه، زبان روسیه. لوسترا داره تکون میخوره. هر موقع اومد به خوابه یه چیزی اومد اذیتش کرد، یه فعالیت ماورای اتفاق افتاد بیدارش کرد. سایه رو دید، سایه عروسک افتاده بود، یه لحظه ترسید. پنج صبح دیگه نمیخواد بخوابی. اونجا تاریکه، این دوربین دید در شب ما داریم میبینیم. این همون یک بار اومده بود دیگه، دقت کردید؟ پرده الان کشیده شده. نگاه کنید گوشه پرده، انگار تصویر یک نفر روی پرده مشخصه. نگاه کنید، بزرگ کردم استوب زدم، انگار تصویر یک نفر نقش بسته روی پرده، یک جنی با هست. یه مقداری عجیبه. حالا سری قبلی برای چی رفت همون نشون داد؟ مگه میدونست همون اتفاق میخواد بیفته؟ یه مقداری آدم شک میکنه. ببین رو چیزا، سرامیکا، کاشی های حمام رد خونه، اونا آب نیستن که خیس کرده باشه.
میگه حالا ناپدید شده اون رگه های خون که از روی دیوار اومده بود الان ناپدید شده. قضاوتش با شما واقعی یا واقعی نیست. من به یه چیز شک کردم قبل از اینکه این اتفاقات بیفته. اومد داخل حمام و فیلم گرفت که پرده کشیده است و کسی تو حمام نیست و شیر آب بسته است. نظر بدید به این ساختگی یا نه؟ هیچ اثری از لکه‌های خون نیست. خب دوستان ویدیوی بعدی هم یک جستجوگر عرب زبانه که رفته داخل یک خونه مخروبه بگم بهتره، چون این خونه متروکه دیگه انقدر خرابی ندارن. اینجا هم یه اتفاق جزایی میفته که به نظر من یکی از صحنه‌های واقعی بود که من تو این ویدیو میتونم تایید کنم. بریم ببینیم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة. لا إله إلا الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. حالا میره طبقه بالا. راشد طالع 50 چیه؟ لا اله الا الله. في صوت. بسم الله بسم الله. یه پرنده است رد شدیم. پاسی نبود. آها بسم الله لا إله إلا الله. دقت کنید أعوذ بكلمات الله التامات. یه چیز سیاه اومد رد شد ولی به ارتفاعش دقت کنید. یه لحظه استوب میزنم. بسم الله الرحمن الرحیم. این که میاد والله شکل العظیم میگیره بعد میره داخل طلع شعر اتاق. رياضية. دقت کنید. طاطا المسامات. ولا ببین دوستان نگاه کن میاد بالا. ببین چقدر ارتفاع میگیره تا کجا حاله سیاه تشکیل میشه. حاله سیاه تا بالا یه لحظه تشکیل شد دوباره جمع شد شیشه زد داخل اون اتاقه. خب دوستان ویدیوی بعدی در مورد یک آقای ایرانیه که توی اتاقی که میخواد بخوابه اتفاقاتی میفته. قبل از اینکه بیاد در باز میشه. این احساس سرما میکنه با توجه به لباسایی که پوشته. مشخصه یه فصل سرد ساله. میاد که بخوابه. حالا بریم اتفاقات رو با هم ببینیم. البته در خود به خود باز میشه. ببین
سایه هایی که داره تشکیل میشه، دوربین مداربسته داره اینو میگیره. گفتم ایران، اگه اشتباه نکنم ایرانه، دقیق نمیدونم. یه در رو میبنده. گرفت خوابید. ببینید یه شکل صورت میبینید موقعی که داره میاد بیرون. دقت کنید. الان یه لحظه حساب میزنم، نگاه کن، فیلتر گذاشتم اینجا رو دقت کنید، جهت فرش شبیه یک صورته موقعی که داره میاد سمتش. اومد یک دفعه رفت تو بدنش. ببین حالا رفت، متوجه شد ولی دیگه نمیبینش. اصلا زمانی که این میاد دیده نمیشه. خب دوستان ویدیوی بعدی به ماورا ربطی نداره، اما جالب بود. توی اینستاگرام دیدمش، یک جغدی هلکول، من تا الان ندیده بودم. بریم با هم دیگه ببینیم. اگر اسم این جغد رو میدونید کامنت کنید. خیلی جالب بود، خیلی بزرگ، پنجه‌های بزرگ. بریم با هم دیگه ببینیم. همه دوستان و همه عزیزان و همه کسانی که این ویدیو رو دارن تماشا میکنن، آقا می‌خواستیم بریم داخل این غار. جغد بود، دوباره از جلوم پرید، گفتم واقعا بزرگه. شما ابهت ببین، البته از اونها بازم درشتره. خودتون باشید جرأت میکنید اندازه یه آدمی میشه. خدایا قربون بزرگیت بشم واقعا. پسر چه نگاهی میندازه به من. وای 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 وای. آقا مزاحمش نمیشه، نه که به ترسی، ما مزاحمش نمیشه اصلا. ابهت نگاه کن چطور جلو غار وایساده. پسر جغدا رو من نزدیک دیدم، 50 اندازه یه دست کامل آدمه. به والله اندازه. نگاه کنید اومد جلو 50 رو ببین. راستی بهش میگن جغد پیر. حالا اگه نمیره، ولی چون روزه فکر کنم لونش باشه یا یه داستانی داره اونجا و ما فعلا تغییر مسیر میدیم، میریم یه غار دیگه رو میگردیم. برگشتن اگر نبود میایم حتما اینجا رو بهتون نشون میدیم. پسر ابهت رو ببین، آدم کیف میکنه. خب دوستان ویدیوی بعدی در مورد یه خونه توی یک کشور عرب زبان که روی دیوار خونه اسم خداوند نوشته شده، الله، محمد، فکر میکنم محمد رسول الله یا لا اله الا الله. بریم با هم دیگه ببینیم. این خونه رو داره رنگ میزنه، هر چی رنگ میزنه روی این کلمات رنگ نمیگیره، دوباره خودش رو نشون میده. اینم بگید واقعیه یا نه، یا آیا رنگی داریم که چنین خاصیتی داشته باشه؟ بریم با هم دیگه ببینیم. به نظرتون چرا این اتفاق میفته؟ بهش نمیخوره یک کلکی تو کار باشه. الان اون ور دیوار رو رنگ زد، راحت رنگ گرفت. اطراف این کلمه هم رنگ میگیره، فقط خود همون کلمه و محیطی که این کلمات نوشته شده رنگ نمیگیره. دوباره رنگ زد، به چند ثانیه نمیکشه این دوباره رنگ از بین میره و مشخص میشه. اگر کسی اطلاعی داره در مورد این قضیه که مثلا یک ترفنده، اینو به ما بگید. 45 دقیقه در مورد رودخونه کنار رودخونه یک مردی ایستاده توی اهواز، اگر اشتباه نکنم. این آموزشیه تقریبا. یه چند تا خانم اومدن گویا یه سری دعا ریختن اونجا فقط کنار رودخانه. ببینید چه خبره، چقدر طلسم و دعا ریخته شده اونجا. من نشستم زیر پل هلال تو اهواز. اینم پل هلال. شاید بیشتر از
10 تا 15 تا سحر و جادو، اکثرا هم زن بودن. ببینید همه رو چیدم اینجا، اینا همش سحر و جادو مال زناست که پرت میکردن تو آب. این آخرین چیزشون هم یه کوزه بود، این آشش معلوم نیست چی بود. اینم مانی که دم از اسلام میزنیم، دم از خدا و پیغمبر میزنیم. دنبال چی هستیم؟ چی هستید؟ خب ویدیو بعدی دوستان توی خونه میه، توی باز ایران نیست، نمیدونم کدوم کشوره. من یه ویدیوی دیگه در مورد این دیده بودم، فکر میکنم توی کانال هم توی ریاکتای قبلی گذاشتم. این دومین اتفاق دارم میبینم. سری قبلی زنه وسط خواب بلند شد راه رفت، یه سری اتفاقات افتاد. صلیبه برعکس شد، چراغا خاموش روشن شد و اینا فرار کردن. خب دوستان این ویدیو کوتاهش گذاشته بودم، اما چون که کامل نبود اینجا کاملش گفتم ببینیم. این خانم ایرانیه مشخصه دیگه، حالا توی اون به اصطلاح اونجا که دانلود کرده بودم نوشته بود توی ایران اتفاق افتاده. یک جن داره میاد اذیت میکنه این خانم، با هم دیگه ببینیم. ساعت 7 غروبه، 10 دقیقه به 7. تابلو قشنگ تکون میخوره. آره خوب شد ننداختش، کلی قیمت این تابلوه. اومد کف پا انگار قلقلک بده، یک دفعه ضربه زد. بنده خدا من که بودم همونجا سکته رو زده بودم. اینکه آمادگی داشته باشی بری ببینی فرق داره با اینکه تو خواب یک دفعه جستجو میری، آماده دیدنی. الان خانومه دوباره برمیگرده، پرده راحت داره تکون میخوره، انگار داره باد میاد میزنه تکونش میده. کنار رو تختی رو گرفته داره تکونش میده. دوباره خانومه برگشت. پس شد در بسته است اونجا، هم اگه کسی قایم شه مشخصه. سیاهی رو دید دوباره اینجا، یعنی دید دیگه سیاهی رو کامل، در رفت فرار کرد. خب دوستان اینم داخل مسجد این فیلم گرفته شده
کفشایی که جلوی در میارن میرن نماز میخونن و میان. ببینید کفشا چجوری رو هوا فر میخوره. خب دوستان، این ویدیو در مورد خونه آقای تتلو شایع شده بود که پشت این ستون که الان فلش زده شده یک موجود ماورایی داره سرک میکشه. یک بار ویدیو با هم دیگه میبینیم، نظر خودمو تو اون قسمتی که لحظه حسه کردم بهتون میگم. یک نفر رو بیار داشت رضا روبیت دی بابا نکش. آقا این داشت نموز خون منو میمیکه دیگه، بعد پشه رو کش دیگه. بابا نکش داشت، ما پشه تتو کردیم رو بدن. تو میکشی. آره داشت اینا بیا. داشت خونه تو چجوری میمیکه؟ دلمون برای تنگ شده دیگه نیستی. چرا سلامت باشی، ولی خب داستان شد این قضیه برای شما. واقعی بود نبود. چرا میکشیش؟ خب نظر من اینه که اون شیشه شکل آینه داره عمل میکنه و هر موقع آیه تتلو سرشو خم میکنه انعکاسش مثل آینه روی شیشه میفته و هر موقع میره عقب باز دوباره آینه است دیگه، اون غیب میشه. و اینو به اسم یک موجود ماورایی که تو خونه آیه تتلوه من توی فضای مجازی دیدم و دقیقا مشخص انعکاس تصویر سر خودشه که موهاشم زد و تتو داره توی شیشه. بریم لحظه بسته اون تیکاشو با هم ببینیم. اینجا دقت کن، میاد جلو، من بزرگش کردم دقیقا مشخصه. میاد جلو، اونجا انعکاسش مشخص میشه، میره عقب غیب میشه. جالبه بعضی تایید کرده بودن. بچه این ویدیو طنزه ولی من دیدم نکته آموزشی توشه، گفتم با هم دیگه ببینیم. البته از همین الان بگم به زنموها توهین نشه، بالاخره باید یه نفر این نقش رو بازی میکرد، حالا یا زندایی یا زنمو یا عمو یا دایی، یه نفر باید بازی میکرد. این نقش رو دادم به زنمو. طنزه ولی خب به نظر من آموزشیه، باید مواظب باشیم. زنمو دختر گلم، این اتاق خالیه، برم یه لحظه نمازمو بخونم؟ اینجا شلوغ نمیتونم. آره زنمو خالیه. باشه عزیزم فدات بشم، با خیال راحت بخونم حواسم پرت نشه. زنمو دعا کردم انشالله تو کنکور قبول بشی. گل من، سنبل من، بلبل من. خب دوستان ویدیو تموم شد، اما واقعا در مورد این ویدیو آخر بعد بگم دعاها که پا ندارن بلنشن بیان، به جز اون طلسم و سحرهای مرشوشی که میان جلوی در میریزن، اینهایی که میان داخل خونه یا با کادو میان یا پشت قاب عکسی جاساز شدن یا گلدونی که برای آدم میارن زیر گلدون. واقعا بعضیا این کارو میکنن که چی بگم در موردشون. آدم باید خیلی مواظب باشه، مثلا اونایی که احساس میکنه یک مقداری نسبت بهش یا حسادت دارن یا خدای نکرده دشمنی دارن. نمیگم حتما این اتفاق تو همه خونه ها میفته، ولی دعاها آشنا میاره داخل خونه. غریبه که نمیتونه بلند شه بیاد داخل خونه آدم. انشالله که این اتفاق برای هیچ کس نیفته و همه از زندگی شاد و باحالی لذت ببرید بدون وجود این طلسمات و سحر و جادو. امیدوارم خوشتون اومده باشه از این ویدیو. ما رو سابسکرایب کنید، حمایت کنید. ممنونم. خداحافظ شما. یا علی مدد.